اون جناحی که در واقع منصوب هستن به بازتولید و تداوم دولت روحانی وضعیت شکننده تری در کسب آرای توده‌ای و آرای اجتماعی پیدا میکنن. یعنی موقعیت آقای رئیسی نسبت به موقعیت آقای روحانی در اون پایگاه توده‌ای بهتره. بنابراین شما میبینید نامزدهایی که در واقع آقای پزشکیان، آقای پورمحمدی که وارد منازعات شدن و وارد مناظرات شدن، اول خیلی روی این که منصوب به دولت آقای روحانی یا دولت سوم روحانی بشن گارد دفاعی نداشتن، ولی الان با برآوردهایی که دارن تلاش میکنن که این در واقع از این کار دوری بجوین، یعنی خودشون رو از زیر عنوان دولت سوم روحانی رها کنن. که همین تو این مناظره سوم شما این رو هم از طرف آقای پور محمدی و هم از طرف آقای پزشکیان میبینید. یا تیتر روزنامه مثلا هم‌میهن با عنوان یه روزنامه هوادار آقای پزشکیان، معرفی پزشکیان با عنوان امتداد دولت آقای خاتمی، دولت سازندگی، دولت آقای خاتمی هستش. خب این نشون میده که نگران این منازعه هست، شکلگیری این منازعه هستن و در اون فضای توده‌ای در واقع احساس میکنن که این رقابت رئیسی روحانی و باستولید این منازعه در این انتخابات به نفع اونها نیستش. اون سه فردی که در بالا هستن تقریبا به نظرم آراشون دیگه تا حد زیادی تثبیت شده، یعنی از اون پایگاه ایدئولوژیک حد اکثر برداشتی که میتونستن بکنن کردن. باید بتونن یه گاردی باز کنن، یه راهی باز کنن به اون فضای توده‌ای که الان مناظره اول و دوم و سوم گفتاری که این افراد انتخاب میکنن و فرم حضورشون در مناظره، یعنی مناظره فقط محتوا نیست، مناظره الان بیشتر فضای کارشناسی داره، اونم کارشناسی که خیلی کلیگویانه است، خیلی ملال‌آوره، در حالی که مناظرات باید سویه سیاسی داشته باشه، بتونه در واقع فضای اجتماعی رو بسازه و یه رتوریک لازم برای ورود به فضای اجتماعی و اتمسفر جامعه داشته باشه، که این سه تا مناظره، حتی مناظره سوم که باز به دلیل موضوع فرهنگی میتونست فعال‌تر باشه، این انتظار رو برآورده نکرده. یه سه کاندیدا که در پایین جدول داریم، آقای پور محمدی و آقای زاکانی و آقای قاضی‌زاده، که به نسبت به نظرم آقای قاضی‌زاده سیاست ورزی بهتری نسبت به اون دو نفر داشت، دست کم تو شکل دادن به نزاعی که به نفعش هست نقش ایفا کرد و تغییری هم در واقع در فضای اونها ایجاد نشده، در عینی که آقای قاضی‌زاده نسبت به آقای پور محمدی و آقای زاکانی آرای بهتری داره.